امشب در 24 جمهوری اسلامی بر سر دوراهی جنگ یا تسلیم. سفر فرستاده ترامپ به اسرائیل همزمان با گزارش‌ها از احتمال مذاکرات جدید میان ویتکاف و عراقچی در ترکیه. رویترز گفته تهران آماده انعطاف در زمینه هسته‌ای و آغاز مذاکرات بدون پیش شرطه. ارزیابی‌ها در اسرائیل از حتمی بودن حمله آمریکا به ایران. رسانه‌ها از نگرانی مقامات این کشور از کارایی حمله به جمهوری اسلامی میگن. شاهزاده رضا پهلوی 14 فوریه رو روز خیزش جهانی در حمایت از مردم ایران اعلام کرده. او میگه دوران ترس پایان یافته و زمان اقدام بین‌المللی فرا رسیده. و ثبت اسامی 6000 جان باخته در جریان اعتراضات توسط ایران اینترنشنال. بیانیه شورای سردبیری میگه در فهرست رسمی دولت شمار زیادی مفقودن. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. به گزارش آکسیوس، استیو ویتکاف نماینده ویژه دونالد ترامپ قرار هست در ترکیه با عباس عراقچی وزیر خارجه جمهوری اسلامی روز جمعه در استانبول برای بررسی امکان دستیابی به توافق هسته‌ای دیدار کنه. این خبر در حالیه که ویتکاف قصد داره فردا سه‌شنبه برای دیدار با بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل و رئیس ستاد ارتش این کشور به تل‌آویو سفر بکنه. همزمان رویترز به نقل از یک مقام ارشد ایرانی گزارش داده تهران در مذاکرات احتمالی با واشنگتن آماده انعطاف در موضوع غنیسازی اورانیوم، از جمله تحویل 400 کیلوگرم اورانیوم با غنای بالا و پذیرش غنیسازی صفر در چارچوب یک کنسرسیوم به شرط نبود پیش شرط و دور شدن تجهیزات نظامی ایران از اطراف ایران. با این حال علی باقری کنی معاون شورای عالی امنیت ملی تاکید کرده ایران قصدی برای انتقال مواد غنی شده به هیچ کشوری نداره. همکارانم سمیرا قرایی از وزارت خارجه و آرش علایی از کنگره آمریکا به ما پیوستند. سمیرا، با تو شروع می‌کنم. درباره خبرهایی که از مذاکره احتمالی تهران و واشنگتن در ترکیه میشنویم چه می‌دونیم؟ فرداد، از روز گذشته این خبر آمد که احتمال داره تا پایان این هفته آقای عراقچی و آقای ویتکاف در آنکارای ترکیه بخوان با هم دیدار بکنن. میدونیم ترکیه نقش میانجیگری رو بسیار پررنگ ایفا کرد در کنار مصر و قطر. به شکل مداوم اینها با طرفین، هم با جمهوری اسلامی هم با آمریکا در تماس بودند و این خبر رو اکسیوس امروز آمد به نقل از منابع آمریکایی منتشر کرد که این دیدار در روز جمعه احتمالاً انجام خواهد شد. الان اخبار دیگری هم داره میرسه که ممکنه جارد کوشنر، داماد آقای ترامپ، هم در اون دیدار در آنکارا با طرفای جمهوری اسلامی حاضر باشه. از سمت جمهوری اسلامی خب خبرگزاری‌های نزدیک به سپاه پاسداران تسنیم و فارس آمدن اخباری رو منتشر کردند و بقایی سخنگوی وزارت خارجه آمد گفت که داریم همچنان فکر میکنیم که چارچوب گفتگوها چه خواهد بود. هر چیزی که شنیدید رایزنی رسانه‌ای است، ولی تایید نکرد که کدام روز دقیقاً و در کدام مکان دقیقاً اینها با هم دیدار خواهند کرد. این گمان زنی ها الان بسیار زیاد اینجا داره مطرح میشه که اگر بخوان مذاکره بکنن شروط چه هست. شروط رو اگر نگاه بکنیم در ماه‌های گذشته بارها تکرار شده که غنیسازی 0% هست، راجع به موشکی محدودیتی روی برد گذاشته بشه، راجع به نیابتی ها دیگه حمایت مالی و تسلیحاتی جمهوری اسلامی نکنند. اما یک شرط اضافه شده در این یک دو هفته فرداد از زبان خود آقای ترامپ، ما این رو شنیدیم، و اون شرط عدم کشتن معترضان در خیابان هست. آقای ترامپ چند روز پیش که روی ایرفورس وان بود ازش پرسیدن راجع به اینکه این کاندیشن، این شروطی که گذاشته چه هست، گفت که میدونن که بحث هسته‌ای است، غنیسازی است و دیگری بحث عدم کشتن معترضان هست. همین ساعاتی پیش هم در ترو سوشال آمد آقای ترامپ یک گفتگو رو منتشر کرد که معاون سخنگوی وزارت خارجه تامی پیگت اون رو انجام داده بود. اونجا خیلی روشن معاون سخنگو دو تا شرط راجبش حرف میزنه، یکیش هسته‌ای و دیگری عدم کشتن معترضانه. روشن نیست که این شرط در آنکارا چطور میخواد به بحث گذاشته بشه. میدونیم که هیچ بازرس حقوق بشری داخل جمهوری اسلامی نیست، اینها نظارت ندارن، هیچ چیزی در این رابطه اطلاعاتی به شکل رسمی بیرون نمیاد. پس این شرط چجوری میخواد محقق بشه این روشن نیست. اما در رابطه با باقی تحولات دیپلماتیک، گیدون سعر وزیر خارجه اسرائیل قرار هست که امشب اسرائیل رو ترک بکنه، بیاد اینجا با مارکو روبیو دیدار بکنه. روبیو در
صحبتی که با کنگره آمریکا میکرد چندی پیش راجع به ونزوئلا، گفت که جمهوری اسلامی فهمیده که وقتی هزاران نفر رو میکشه کار میکنه و جواب میده و جمهوری اسلامی الان در ضعیفترین حالت خودش قرار داره. گیدون سر داره میاد با چنین فردی دیدار بکنه که مشاور امنیت ملی آقای ترامپ هم الان آقای روبیو هست. اما به این محدود نمیشه. فردا آقای ویتکاف قراره اینجا رو ترک بکنه بره اسرائیل، بره با نتانیاهو صحبت بکنه. باز من الان در گزارش‌ها می‌دیدم که به جز نتانیاهو و ایال زمیر رئیس زاد مشترک نیروهای مسلح که گفته شده بود این دو تا رو دیدار باشون خواهد کرد، الان بارنئا رئیس موساد هم اضافه شده، ویتکاف با اون هم خواهد نشست. گفته میشه که میره خط قرمزهای اسرائیل رو بشنوه برای مذاکرات آتی. اینکه اسرائیل چه چیزهایی براش خط قرمزه که ایالات متحده در مذاکره اونها رو مد نظر داشته باشه. بحث موشکی است و بحث نیابتی که اسرائیل به هیچ عنوان از اینها کوتاه نخواهد آمد. بحث موشکی برای اسرائیل به ویژه بعد از جنگ 12 روزه بحث بسیار مهمی هست. هفته آخر 2025 که نتانیاهو اینجا بود، اگر یادت باشه صحبت‌های بسیار مهمی رو ترامپ کرد راجع به هسته‌ای. گفت اگر بره جمهوری اسلامی دنبال هسته‌ای بلافاصله حمله میکنم. راجع به موشکی گفت این بلافاصله رو در آورد، ولی گفت بهشون حمله خواهم کرد و همگام با اسرائیل در برخورد با برنامه موشکی جمهوری اسلامی که بدتر خیلی واکنش از سمت جمهوری اسلامی اون بحثا داشت. ولی همچنان اینکه چه شروطی باشه، آیا واقعا چنین دیداری بخواد انجام بشه، آیا آقای ویتکاف با لحاظ کردن شروط نتانیاهو حاضر میشه جلوی جمهوری اسلامی؟ اونها چه میخوان بدند؟ آیا اون 400 کیلوگرم رو که رویترز میگه اینا میدن؟ بعد واقعی کنی که خب بخشی از تیم مذاکره کننده همیشه بوده، اون میگه چنین خبری نیست. بعد روسا میگن ما آماده ایم که چنین چیز رو بگیریم. در یک آشفته بازار خبری باید ببینیم که این شروط چه است. هنوز راجع به اونها و تاییدیه این نشست هم ما اخباری نداریم. آرش، این مذاکرات آدم و یاد مذاکرات قدیمی اروپایی‌ها که معروف به گانبوت دیپلماسی یا دیپلماسی با قایق‌های توپدار بود میندازه که قدرت‌های غربی در کنار سواحل کشوری با نیروی نظامیشون می‌ایستادن و بعد تلاش می‌کردن برای مذاکره. در این حال به نظر میرسه که آمریکا همینطور داره به حضور نظامیش هم اضافه می‌کنه، تجهیزات بیشتری داره به منطقه اعزام می‌کنه. چه تصویری داریم از آمادگی و آرایش نظامی آمریکایی‌ها؟ بله، همونجور که تو گفتی اولین بار گانبوت دیپلماسی و واسکو دگامای پرتغالی اجرا کرد در هند و از اون به بعد هم قدرت‌های اروپایی و غربی همیشه ازش استفاده کردن چون کار میکنه. داستان این است که الان در طول این مدت ما اخباری که میشنویم در مورد اینکه چه تجهیزاتی رو آمریکا داره به منطقه انتقال میده، خب اینا مشخصا در حال افزایش هست. ولی اینجا در واشنگتن صحبتی که میکنن این است که بخش بسیار بزرگی از این تجهیزات محرمانه است و نمیتونه ارتش آمریکا عنوان کنه که کجا هستن. مثلا زیردریایی‌های اتمی آمریکا الان ما نمیدونیم چند تاشون در منطقه هستن. اون چیزی که میدونیم در دریا این است که 8 ناوچه الان در منطقه قرار دارند، ناوشکن و ناوچه‌های همراهشون. و این ناوشکن‌ها هر کدومشون قدرت آتش بسیار زیادی دارن. مجموعاً روی هم 750 سیلوی عمودی پرتاب موشک تاماهاک دارن روی این 8 ناوشکن. 750 موشک در آن واحد میتواند الان آمریکا شلیک کند در ایران که 2 هفته پیش این قابلیت رو نداشت. اینها وارد شد از منطقه. در هوا هواپیماهای که در عملیات موفق در ونزوئلا شرکت داشتن در ابتدای ماه ژانویه، دستگیری نیکولاس مادورو، الان بعضی از اسکادران‌های اون عملیات موفق در راهشون هستن به منطقه خاورمیانه. مثلا هواپیماهای EA-18 گراولر که اینا هواپیماهایی هستند متخصص جنگ الکترونیک. اگه یادتون باشه در ونزوئلا وقتی که هلیکوپترهای آمریکایی وارد می‌شدن به اون تصاویر معروفی که دیدیم و وارد می‌شدن به خاک ونزوئلا، دیدیم حتی یک موشک هم شلیک نشد از سمت نیروهای ونزوئلایی علیه این هلیکوپترها. میگن کارشناسان اینجا دلیلش این است که سیستم‌های همون EA-18 گراولر یه سیستم‌های الکترونیکی دارد که میتونه موشک‌ها رو در نطفه از کار بیاندازد.
یعنی میتواند از طریق جنگ الکترونیکی کاری کند که دکمه رو هم شما هر چقدر بزنید موشک پرتاب نشود و میگن دلیل اینکه امریکایی‌ها موفق بودن در ونزوئلا همین EA-18 است. خب اینا الان دارن از ونزوئلا میرن از پایگاهشون در پورتوریکو پرواز کردن رفتن در فراز اقیانوس اطلس تو اروپا و برخی هاشون هم رادار باز نشون دادن که دارن میرن به سمت اردن. همین که رادار باز بودن و خیلی‌ها دیدن باز هم این یک سیگنال دیگه است، پیام دیگه ایست به جمهوری اسلامی. و در حالی که حالا در آنکارا یا استانبول یا کشورهای عربی دارن صحبت از دیپلماسی میکنن یا صحبت از این میکنن که خواسته از جمهوری اسلامی چی باشه، پنتاگون در حال برنامه‌ریزی است. برنامه‌ها جای دیگر ریخته می‌شود نه در آنکارا. تلاش‌هایی که الان دولت‌های دیگر دارن انجام میدن، من یه صحبتی اینجا داشتم با یکی از استافرهای دفتر آقای مک‌کانل که نخواستن نامشون فاش شه، ولی ایشون داشتن به من میگفتن که این صحبت‌هایی که کشورهای عربی دارن انجام میدن یا ترکیه بیشتر با آمریکاست بر سر اینکه سیستم‌های پدافندی بیاورن داخل منطقه. یعنی اونها هم میدونن که این حمله اتفاق خواهد افتاد، ولی بحثشون این است که دلشون نمیخواد ببینن که موشک‌های جمهوری اسلامی میخوره وسط دوبه یا دوحه یا مثلا میخوره توی آنکارا. میخوان مطمئن باشن که چون میدونن که جمهوری اسلامی وقتی که آمریکا بهش حمله کنه انقدر مستعسل هستن که به همه منطقه حمله خواهند کرد و بنابراین صحبت‌ها اینجا به من میگن توی کنگره صحبت‌ها بر سر این نیست که بخوان جمهوری اسلامی رو نجات بدن یا مذاکره‌ای در کار باشه. صحبت این است که سیستم‌های پدافندیتون رو زودتر لطفاً بیارید و الان هم ما شنیدیم که هواپیماهای C-17 که مخصوص ترابری هستن اینا دارن سیستم‌های سامانه‌های دفاعی پیتریوت و ثاد رو منتقل میکنن. هر 10 پروازش فرداد، هر 10 پرواز هواپیمای C-17 قابلیت اینو داره که یک سامانه کامل ثاد یا پیتریوت رو با خودش ببره. ولی تا حالا کسایی که دارن تعقیب میکنن این پروازها رو میگن صدها سورتی پرواز انجام شده از آلمان، از ژاپن، تجهیزات پنتاگون، مخصوصا تجهیزات اون پیتریوت هایی که قدیمی تر بودن رو میگویند از آلمان و ژاپن منتقل کردن به پایگاه‌های آمریکا در منطقه. بخشیش به خاطر همین صحبت‌های است که کشورهای عربی و کشورهای دور و بر جمهوری اسلامی میکنن. یعنی اونا نمیخوان ببینن که وضعیت به یه جایی میرسه که موشک بخوره توی کشورشون و تنها کشوری هم که میتونه به این داستان پاسخ بده ایالات متحده است، به خاطر که سیستم‌های پدافند هواییش سالا نشون داده چقدر کارایی بالایی داره علیه موشک‌های بالستیک جمهوری اسلامی. ممنونم از هر دوی شما. آرش علایی در کنگره، سمیرا قرایی در وزارت خارجه، هر دو از واشنگتن دی سی. آرام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند با ماست. آقای حسامی، اینقدر جنگ افزار در منطقه و تا دندان مسلح بودن آمریکایی‌ها دیگه مشخصه که جمهوری اسلامی رو به پای میز مذاکره کشاند، علیرغم حرفایی که رهبر جمهوری اسلامی میزد. حالا سوال میلیون دلاری اینه که به نظر شما آیا این مذاکرات میتونه به نتیجه‌ای ختم بشه یا فقط زمان خریدن هست و رویارویی اجتناب ناپذیر؟ خب همونجور که میدونید وظیفه وزارت جنگ یه چیزه، وظیفه وزارت امور خارجه یه چیز دیگه است. بنابراین شما میتونید در آن واحد دیپلماسی رو تو ترکیه و اسرائیل دنبال کنید، جنگ و دعوا رو توی پنتاگون فلوریدا مدیریت کنید و بعد هم اون دو نفر، هم جارد کوشنر هم ویتکاف، مسئول در واقع هر دوی اینا میتونن باشن و هستن. بنابراین این به طور موازی میتونه پیش بره. اون جمله معروف رانالد ریگان هم هنوز فکر کنم تو گوش تمام جمهوری خواه هست که peace through strength، یعنی با، حالا اسمشو بذارید گانبوت دیپلماسی یا بذارید که در واقع مذاکره از موضع قدرت، ولی به هر حال همونی که گفتید الان مسئله مذاکره است. اینجا فقط من میخوام اشاره کنم، ببینید هدف اسرائیل یا هدف آمریکا حمله برای این نیست که جمهوری اسلامی از بین بره. اگر اتفاق بیفته خب فکر کنم خیلی خوشحال بشن، اما هدف از بین بردن برنامه اتمی و موشکی در مرحله اول. و بعد اینجا میبینید که باز ضد و نقیض زیاده. یعنی اگر خب شما حمله کردید جنگ 12 روزه، مدعاتون این هست که برنامه غنیسازی ایران به طور کلی عقب افتاده یا متوقف شده یا اون 400 کیلوگرم از بین رفته. الان دوباره دارید مذاکره میکنید که این 400 کیلوگرم ما باید چیکار کنیم. بنابراین این بازی هم هست. اما
همونجور که میدونید پیام ها مشخصه، دو را همه گزینه‌ها روی میزه و برای اینکه حالا هر پرزیدنت یا هر head of state یا government رهبر یک کشور تصمیم بگیره گزینه‌های متعدد رو باید بررسی کنه و من تمام این گزینه‌ها رو محتمل میبینم، ولی اینجور به نظر میسه که کشورهای منطقه مخصوصا ترکیه الان خیلی بیشتر مایله که در واقع جنگی اتفاق نیفته و این آپشن ها رو من میبینم. اینم میبینم که کسی که میتونه این بازی رو به هم بزنه اسرائیل و نتانیاهوه، یعنی میتونه دست آمریکا و ترکیه رو در واقع فورس کنه، مجبورشون کنه وارد جنگی بشن که نمیخوان بشن. اینم من میبینم. فکر میکنید اصلا رفتن به این چنین جلسه علیرغم رتوریک یا لفاظی‌های قبلی آقای ترامپ بیشتر احترام به طرفای عرب و ترک هست که دریچه دیپلماسی تا دقیقه 90 باز نگه داره، یا واقعا فکر میکنن که شانسی وجود داره که جمهوری اسلامی کم و بیشون ترکیه آقای ترامپ در جنگ 12 روز هم گفته بود تسلیم بشه، یعنی اورانیوم غنیسازی شدهش رو انتقال بده به مثلا فدراسیون روسیه، برنامه موشکیش رو محدود بکنه، گروه‌های نیابتی رو دیگه حمایت نکنه؟ چقدر واقعا چنین چیزی ممکنه؟ جالبه دیگه، اعتماد کل قضیه است. شما دیدید برجام 1 و 2 رو، یا بالاخره از زمان به اصطلاح بوش بایستی من بگم، ببینید درسته، آیا اعتمادات متنی که بیرون میاد و توافقی که میشه یه چیزه، روحش یه چیز دیگه است، یعنی هم ضمانت اجراییش هم روحش، اما اون گزینه‌ها همیشه میتونه برگرده. مسئله حالا شرایطی که الان رو میزه، مثلا به این شرط نگاه کنید که کسی کشته نشه، درسته؟ خب این چه شرطیه؟ چه جوری قضیهش؟ یا اعداما رو متوقف کنید. میدونید شما ممکنه اهرم حقوق بشر و جنایات جنگی، من باز مثال میزنم، مثال از ایران اگه بریم بیرون، هم در غزه هم در اوکراین این مسائل هنوز مطرحه، ولی معامله سیاسی و دیپلماسی هم داره انجام میشه. بنابراین ممکن از اون اهرم شما استفاده کنید حتی واسه یک کشور متخاصم، اما اگه زورتون نمیرسه ضمانت اجرایی نداره و درست میگید این اعتماد وجود نداره و اون سناریو محتمله. اما اینم به این معنا نیست که اینا مذاکره فقط برای ارضا کردن مثلا ترکیه است. ترکیه عضو ناتوه، حالا خود این مثلا مهمه، اما الان میبینید که ثبات خیلی واسه یک کشور منطقه مهمتره. اما اینکه جمهوری اسلامی وجهی دیگه نداره در جامعه بین الملل و با این کشتارها حقانیت و مقبولیتش کاملا زیر سواله و در واقع آیا جامعه مدنی ایران میتونه قبول کنه که این رژیم سر کار بمونه؟ یه بحثیه. اینی که آیا هدف آمریکا یا اسرائیل به طور مشخص رژیم چنج هست و حاضرن هزینه جانی بدن در این مورد، اون مسئله دیگه است. همونجور هم که میدونید چیزایی رو که هدف دارن حتی اگر حمله کنن، خب فکر نمی کنم هدفشون کشتن مردم ایران باشه یا حمله به شهرهایی باشه که یا مراکزی باشه که در واقع آقای اسلامی کم و بیش اهداف آمریکایی‌ها مشخصه، درسته بالاخره حقوق بشر مهم هست، ولی بسیاری کشورهای دیگه هستن که نقض حقوق بشر میکنن. برنامه موشکی هست، برنامه هسته‌ای ایران هست، گروه‌های نیابتی هست، تهدید برای اسرائیل هست. خب اینا نباشه واقعا چه دلیلی برای آمریکا داره بخواد مداخله بکنه؟ و صرف همین که ویتکاف داره میره ترکیه با طرف ایرانی مذاکره بکنه، من میبینم الان خیلی ها دارن میگن نه جنگ در صورت میگیره، ولی اگر احتمال توافق صفر بود که اینقدر وقت برای دیپلماسی نمیذاشتن. اینطور نیست؟ کاملا ببین باید واقع بین بود راجع به این قضیه. گزینه‌ها شما الان شاید دقیقه آخرم اون تصمیم نهایی با در نظر گرفتن هم یه افکار عمومی مهمه، ولی امتیازایی که یک نفر مثلا شخصا خود ترامپ راجع به این مسئله که من مسئله ببینید حالا از نظر رسانه‌ای هم بگید، اگر من بیام بگم من برنامه اتمی ایران رو متوقف کردم، برنامه موشکی ایران رو مهار کردم، گروه‌های نیابتی در جنگ 12 روزه و بعد از 7 اکتبر نابود شدن یا نزدیک به نابودیان، خب این دستاورد بزرگیه. بنابراین مسئله رژیم چنج و بعد دیدید هم در افغانستان هم در عراق
هم در لیبی هم در مصر مسئله ساده نیست که ما فکر کنیم هدف رژیم چنج و بعد اون نیشنز بیلدینگ در واقع مد نظرشون باشه. در صورتی که حالا از نظر افکار عمومی شما باید افکار عمومی آمریکا رو هم در واقع در نظر بگیرید و خود شخصیت ترامپ این از نظر شخصیتی این است که نمیخواد تلفاتی بده و مسئول تلفاتی باشه که جامعه آمریکا با تمام اون پیشگویی که قبلا راجع به عراق یا راجع به لیبی یا راجع به مصر کرده تضاد داشته باشه و این خودش این مسئله مهمیه. چه هزینه شما میتونید بدید؟ یادتون باشه آمریکا موقعی B2 وارد کرد که تمام کارهای مقدماتی رو اسرائیل کرده بود، هزینه رو یکی دیگه متحمل شده بود و خب اینا همش من کاملا موافقم که این گزینه‌ها کاملا روی میزه و جدی هم هست. حالا کدومش محتمله ما از تو نمیدونیم، ولی این بازی رو هم میبینیم که مسئله جیوپالیتیکس سوق‌الجهشی تنگه هرمز رو میبینید الان چه در اون عملیات که ایران میخواست جمهوری اسلامی میخواست انجام بده. خب این هم مسئله ثبات اقتصادی، هم مسئله نفتکشا، هم مسئله اون در واقع اطمینان خاطری که قطر و گالف استتا خلیج نشینا میخوان داشته باشن با مذاکره و دیپلماسی ممکنه بیشتر تحقق پیدا کنه تا با هم. ممنونم از شما. رام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند. بنابر گزارش‌ها از اسرائیل، نهادهای امنیتی این کشور بر این باورند با وجود تلاش‌های فشرده برای پیشبرد مذاکرات هسته‌ای، آمریکا در نهایت به ایران حمله نظامی می‌کند. اسرائیل هایوم با انتشار این گزارش نوشته این ارزیابی بعد از سفر ایال زمیر رئیس ستاد کل ارتش اسرائیل به واشنگتن و دیدارش با مقامات ارشد آمریکا در روز جمعه در پنتاگون شکل گرفته. بنابراین گزارش، نهادهای امنیتی اسرائیل هنوز نمیدونن حمله گسترده‌ای در کار باشه و به این دلیل نگرانن حمله احتمالی آمریکا بدون اثرگذاری کافی و تنها جنبه نمایشی داشته باشه. خبرنگارمون اردوان روزبه از استودیوی ما در واشنگتن به ما پیوسته. اردوان، بیشتر به ما بگو در مورد این نگرانی هایی که بعضی اسرائیلی ها دارن مطرح میکنن. ببینید مسئله که در اسرائیل هم وجود داره این توافق، یعنی در واقع در بین علما در اسرائیل این توافق وجود داره که به هر حال آمریکا به رغم مذاکرات و تمام چیزهایی که الان ما میشنویم در موردش که بحث دیپلماتیکه، به هر حال به جمهوری اسلامی حمله خواهد کرد. گزارش اسرائیل هیوم چند نکته مهم درش اشاره داره میشه. در واقع تشکیکی در اسرائیل وجود نداره که آمریکا عملیات رو انجام خواهد داد، به خصوص منابعی که اطلاعات کافی در ارتباط با سفر ایال زمیر در روز جمعه و دیدارش در پنتاگون و من در واقع دیدار در سطح کارشناسی با طرف‌های آمریکایی داشته، روشن میکنه که برنامه‌ریزی لازم برای عملیات وجود داره و آمریکا محرزه که عملیات رو انجام خواهد داد، به رغم بحث حالا موضوعی که در مذاکره در ترکیه داره مطرح میشه. اما حرفی که در طرف اسرائیلی وجود داره این هستش که نگرانی اسرائیلی از این هستش که شاید آقای ترامپ به اندازه‌ای که فقط در لیست کاری خودش در جنگ بخواد یه تیک رو بزنه و بگه این پرونده رو بسته عمل بکنه و این نگرانی بسیار بزرگی برای اسرائیل خواهد بود. چرا که اسرائیل بر این باور هستش که درست یک زمان کلیدی و یک فرصت عالی برای اینکه پرونده جمهوری اسلامی برای همیشه بسته بشه الان به وجود آمده و اگر آمریکا به هر شکلی بخواد به طور موازی عملیات رو به نوعی انجام بده که بخواد فقط ضربه‌ای بزنه در وهله اول و بعد در مذاکرات ادامه بده، یا اینکه در انجام عملیات بخواد تعلل بکنه، میتونه فرایند موجود رو به نحوی ببره جلو که آن چیزی که دست کم اسرائیل میخواد نباشه. ما پیش از این هم میدونیم که اسرائیل تاکید کرده حفاظت از خاک خودش و اینکه تهدید وجودی از طرف جمهوری اسلامی و نیروهای مرتبط با وجود نداشته باشه، الگویی هستش که در سیاست و در حملات نظامی خودش داره رعایت میکنه از 7 اکتبر به بعد. اما حالا چنین چیزی در واقع نگرانی است که در بین نیروهای امنیتی و نظامی اسرائیلی وجود دارد. اگر آمریکا به رغم وجود این امکانات و به رغم این توانی که در حال حاضر در منطقه مستقر کرده، به گفته MBC نیوز هنوز این توان بالاترین سطح خودش قرار داره، تجهیزات لازم برای یک عملیات جنگ تمام قد در واقع برای یک عملیات گسترده در منطقه آماده است و فقط منتظر یک دستور. درست حرفی که آقای هکست وزیر جنگ آمریکا زده بود که همه چیز منتظر فقط پاسخ آقای ترامپ،
حالا این نگرانی در اسرائیل به وجود میاد که اگر آقای ترامپ همزمان به طور موازی بخواد این عملیات ایذایی انجام بده چه نتیجه‌ای خواهد داد. نکته‌ای که وجود داره اینه که اسرائیل بر این باور هستش 3 مسئله اساسی باید حل بشه: مسئله توان هسته‌ای جمهوری اسلامی، مسئله موشک‌های دوربرد و مسئله گروه‌های نیابتی. و اگر هر اتفاقی بیفته که چنین چیزایی حل نشه، که به باور کارشناسان اسرائیل حتی در مذاکره غیر ممکن این مسائل حل بشه، گزینه جنگ وجود داره. پس جنگ اتفاق خواهد افتاد و امریکا حمله خواهد کرد به جمهوری اسلامی، اما سطحش، کیفیتش و زمانش نگرانی هستش که در طرف اسرائیلی ها وجود داره. ممنونم از تو همکارم اردوان روزبه از استودیو دیگر ما در واشنگتن. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه هم از اورشلیم به ما پیوسته. آقای امیر، به نظر میسه که 2 کمپ اصلی الان وجود داره: اونهایی که باور دارن یک رویارویی بین ایالات متحده و جمهوری اسلامی احترام ناپذیر، دیر و زود داره ولی اتفاق خواهد افتاد، که به نظر میرسه که کمپ بزرگتری اکثریتیه. یه عده کوچک دیگری میگن شاید دیپلماسی در ترکیه به نتیجه برسه، جمهوری اسلامی تسلیم بشه و کنار بیاد. میخوام ازتون بپرسم آیا گزینه سومی وجود ممکنه داشته باشه که جمهوری اسلامی تا اندازه قابل توجه امتیازات گسترده با آمریکا بده در مورد برنامه هسته‌ایش، برنامه موشکیش، ولی آمریکا به خصوص به خاطر صحبت‌های آقای ترامپ یک حمله کم و بیش نمایشی به جمهوری اسلامی بکنه بدون اینکه به سقوط حکومت بیانجامه؟ بله، الان دقیقاً در اسرائیل نگرانی‌های زیادی در این زمینه وجود داره. البته مقامات رسمی میگویند که ما با ایالات متحده همگام و همنوا هستیم و تصمیم گرفته شده که چه هدفهایی رو مورد حمله قرار بدیم، ولی در این حال منابع دیگری در داخل اسرائیل ابراز نگرانی میکنند که آقای ترامپ به چند مسئله هیچ توجهی نکرده و یا اظهاراتی که بیان داشته قاطعانه نبوده. نگرانی اسرائیل این است که آقای ترامپ مرتبا میگوید اتم و این در حالی که فعالیت‌های موشکی حکومت ایران به ویژه در ماه‌های اخیر برای اسرائیل بسیار نگران کننده است. اگر مسئله مجهز شدن رژیم ایران به بمب اتم مسئله است که چند ماه یا چند سال دیگر ممکنه طول بکشه، مسئله موشکی رژیم ایران از نظر اسرائیل بسیار حاد، خطرناک و فوری هست، به خاطر اینکه در گزارش‌های اسرائیلی گفته شده است که رژیم ایران تلاش برای ساخت مقدار بیشتری، تعداد بیشتری موشک‌های که به خاک اسرائیل برسه افزایش پیدا کرده و این موشک‌ها رو در حال تولید هستند. نگرانی دیگر اسرائیل این است که هر چه زمان می‌گذره رژیم ایران در تعمیر و بازسازی سامانه‌های ضد هوایی خودش بیشتر پیشرفت میکنه و اسرائیلی ها میگویند که آقای ترامپ چندین نکته رو فراموش کرده، فقط از اتم سخن میگه در حالی که هیچ تأکیدی بر موضوع موشکی نمیکنه، نامی از نیابتی ها نمیاره و مهمتر از همه جنایاتی رو که حکومت ایران علیه مردم خودش انجام داده و مرتکب شده رو آقای ترامپ با اون حدت و شدتی که لازم باشه مورد تقویه قرار نمیده. در واقع در چند هفته اخیر یک قطار هوایی غیر قابل توقف بین اورشلیم و واشنگتن جریان داشته. مرتبا مقامات ارشد اسرائیلی از مقامات اطلاعاتی و نظامی و سیاسی و آخرینش آقای گیدیون سر وزیر خارجه است مرتب از واشنگتن دیدن میکنن. نه فقط آقای استیو ویتکوف به اسرائیل میاد بلکه 10 بار او فرمانده سنتکام نیروهای میانه ایالات متحده و دیگران از اسرائیل دیدن کردند. ظاهرا میگویند که ما همگام هستیم ولی در عمل و منابع خبری بر این باورند که اسرائیل نگرانه که مبادا دولت آقای ترامپ این کشور رو مورد غافلگیری قرار بده و از سوی دیگر دفاع پشت ژبهه در اسرائیل مرتباً به مردم دلداری میده، میگوید که نگران نباشید، ما دست کم 10-12 ساعت پیش از آغاز هر گونه حمله‌ای
اطلاع دقیق پیدا خواهیم کرد، مردم را آگاه خواهیم کرد و زمان کافی بهشون خواهیم داد که به پناهگاه‌های امن برن و در امان باشن. آقای امیر، موضوع اسرائیل یک موضوع جانبی نیست. شاید بشه گفت اصلا اصل دعوا سر اسرائیل بین جمهوری اسلامی و غرب، به خصوص ایالات متحده آمریکا. میدونم که در این لحظه که داریم صحبت میکنیم بازیگران زیادی هستن با منافع متعدد، از خود جمهوری اسلامی بگیرید تا ایالات متحده، تا قطری ها، تا اماراتی ها، عربستان سعودی، ترکیه، آذربایجان، و همه هم مشخصه که دارن سعی میکنن نقش بازی بکنن این وسط. ولی هیچ کدام میدونیم به اندازه اسرائیل از نظر فرهنگی، از نظر نظامی، از نظر سیاسی تنیده نیست در ایالات متحده آمریکا. کما اینکه دیدیم جمعه ایال زمیر در واشنگتن بود، آقای ویتکاف خودتون اشاره کردید داره میاد اونجا در اسرائیل با مقامات اسرائیلی از جمله نتانیاهو دیدار بکنه قبل از دیدار احتمالی روز جمعه با طرف ایرانی. چقدر فکر میکنید که اسرائیلی ها میتونن اون مهر نهایی رو بزنن، اون تغییر مسیر یا تایید نهایی رو در واشنگتن بگیرن برای سرنگونی جمهوری اسلامی؟ مسلما من نمیتونم به این پرسش شما پاسخ بدم و این رو باید از آقای ترامپ پرسید. ولی یک موضوع اساسی رو در این زمینه باید یادآوری بکنم که درسته که در بسیاری موارد اسرائیل و ایالات متحده هم نوایی دارن و منافع مشترک دارن، ولی مواردی هم هستش که منافع ایالات متحده با منافع اسرائیل همخوانی نداره. آقای ترامپ به دنبال پیروزی‌های کوتاه مدت، کم هزینه و درخشان هست، ولی اسرائیل میگوید که اقداماتی بسیار اساسی تر باید انجام بشه. از نظر اسرائیل این ممکنه آخرین نبرد در خاورمیانه باشه، آخرین نبرد علیه رژیم ایران باشه و اگر هدفهایی که مورد حمله قرار میگیره اون چیزهایی نباشه که زمینه رو برای خیزش دوباره مردم ایران فراهم بکنه، مفهومش این خواهد بود که این رژیم باقی خواهد ماند، فرو نخواهد پاشید، تضعیف خواهد شد، ولی دوباره خودش رو میتونه بازسازی بکنه. و از این نظر هست که اسرائیل اصرار می‌ورزه و تمام تلاش سیاسی، اطلاعاتی، دیپلماتیک خودش رو به کار برده که آقای ترامپ رو متقاعد بکنه که این بار باید شیوه ها و هدف ها و نقاطی که مورد حمله قرار میگیره به طریقی باشه که زمینه رو برای خیزش موفقیت آمیز مردم ایران فراهم بکنه، وگرنه این حکومت باقی خواهد ماند. ما دیدیم این سرکوبی که انجام میدن وحشی‌تر خواهند شد، سلاح‌های بیشتری خواهند داشت. یه موضوع دیگری که اسرائیل الان 2-3 هفته است که سکوت کرده دربارش، ولی اگر درست باشه بسیار باید موجب نگرانی باشه، این است که حدود 2 هفته پیش اسرائیل قاطعانه یک کامپینی رو، یک کارزاری رو شروع کرد که حکومت ایران در حال ساخت موشک‌های مجهز به کلاهک‌های شیمیایی و میکروبی هست. نمیدونم چرا این کارزار رو متوقف کردن و اگر این خبر درست باشه به شدت باید ایالات متحده و کشورهای عرب خاورمیانه رو نگران بکنه. اگر الان دولت ترکیه و چند دولت دیگر وارد جریان شدن و میخواهند که میانجیگری بکنن، اونها هم منافع خودشون رو دارن. ترکیه میخواهد که یک ایران ضعیف باقی بمانه و این به ترکیه بیشتر بدهکار باشه و بیشتر نیاز داشته باشه و همینطور عربستان سعودی که تضادگویی میکنه، از یک سو میگه حمله نکنید یا ما پایگاه‌های خودمون رو در اختیارتون نمیگذاریم که مبادا ایران ما رو هدف موشک قرار بده، و از سوی دیگر میگوید که بله این آخرین فرصته، بزنید و این حکومت رو نابود بکنید که منطقه خاورمیانه از این موجودیت فتنه‌گر رهایی پیدا کنه. ممنونم از شما. منش امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم. سپاس. شاهزاده رضا پهلوی با انتشار پیامی در شبکه اکس 14 فوریه مصادف با 25 بهمن رو روز جهانی اقدام در همبستگی با انقلاب شیر و خورشید ایران اعلام کرده و از ایرانیان خارج از کشور و آزادیخواهان جهان خواسته با حضور در خیابان‌ها جامعه بین‌المللی رو به حمایت عملی و فوری از مردم ایران وادار کنند. شاهزاده رضا پهلوی 6 مطالبه اصلی این حرکت رو برچیدن دستگاه سرکوب
قطع منابع مالی رژیم، تضمین اینترنت آزاد، اخراج دیپلمات‌ها و پیگرد قضایی مقامات، آزادی زندانیان سیاسی و آمادگی برای به رسمیت شناختن دولت انتقالی اعلام کرده. و همینطور گفته مونیخ، لس آنجلس و تورنتو مراکز اصلی تجمعات هستند. نوید محبی، تحلیلگر سیاسی از واشنگتن، به ما پیوسته. آقای محبی، ممنونم که دعوت ما رو قبول کردین. در این شرایطی که به نظر تا اندازه زیادی سرنوشت اعتراضات سراسری به مداخله یا عدم مداخله ایالات متحده گره خورده، چقدر فکر میکنید که تجمعات اینچنینی، فراخوان‌های اینچنینی میتونه اثرگذار باشه؟ با سلام به شما و هموطنان عزیزی که این برنامه رو تماشا میکنن. ببینید، من تا به حال در تمام این سالهایی که در خارج از کشور هستم هیچ وقت این چنین پیوند عمیق عاطفی که ایرانیان خارج از کشور نسبت به ایرانیان داخل کشور دارن رو مشاهده نکردم. ما تعدادی از جمعیت رو در یه سری شهرهای خارج از کشور دیدیم که واقعا بی سابقه بوده. مثلا همین دیروز در تورنتو بیش از 150,000 نفر ایرانی تجمع کردن، همینطور در لس آنجلس و بسیاری از شهرهای اروپایی. من وقتی که این نوع از جمعیت‌ها و این حجم از جمعیت رو می‌بینم یاد گفته عراقچی میافتم که 3 سال پیش گفته بود ما نباید اجازه بدیم که این نوع تجمعات در خارج از کشور شکل بگیره، چرا که در واقع میتونه تاثیرگذار باشه بر تصمیم‌گیری‌های کشورهای غربی نسبت به جمهوری اسلامی. همین امروز انگلیس جمهوری اسلامی رو تحریم کرد، چند وقت پیش اتحادیه اروپا جمهوری اسلامی رو در لیست ترور قرار داد و آمریکا هم به شدت منابع مالی رژیم رو دنبال میکنه و یه سری منابع مالی که عوامل حکومتی قصدش از کشور خارج بکنند اونها رو تحت نظر قرار داده. برای همین این نوع فراخوان‌های خارج از کشور که شاهزاده رضا تازه شروع کردن به دادن اون میتونه تاثیر بسیار زیادی داشته باشه و من مطمئن هستم که ادامه هم خواهد داشت. یه سوالی که بسیاری از هموطنان این روزها دارن این که آیا واقعا جنگی میشه نمیشه، آیا ترامپ به اون وعده‌ای که داده عمل میکنه یا نه. دوست داشتم از این فرصت استفاده کنم و تحلیل خودم رو در رابطه با این مسئله بدم. ببینید، دلیل این که پرزیدنت ترامپ حدود 1 ماه پیش اولین بار درباره جنگ دوباره با جمهوری اسلامی حرف زد به خاطر اعتراضات ایران بود، نه به خاطر پرونده هسته‌ای، نه به خاطر پرونده موشکی. اما می‌بینیم که الان در صحبت‌هاش در واقع این نوع حمله رو میخواد در قالب یه مسئله امنیت ملی معرفی کنه، یعنی بعد اعتراضات کم شده و بیشتر سر مسئله هسته‌ای داره صحبت میکنه. این به نظر من یه دلیل داره. ببینید، آمریکا برای حمله به جمهوری اسلامی، یک حمله تمام عیار، نیاز به اجازه از کنگره آمریکا داره. در واقع برای هر اقدام نظامی که آمریکا انجام میده باید در طی یک نامه‌ای مستقیم به کنگره آمریکا توضیح بده. ولی این نوع از چارچوب‌بندی که پرزیدنت ترامپ داره الان انجام میده در واقع میتونه بهش این امکان رو بده که یک حمله‌ای بکنه بدون اجازه از کنگره آمریکا. برای همین من احساس میکنم که در صحبت‌هاش روی پرونده هسته‌ای زیاد تاکید میکنه. و همین امروز حدود 1 ساعت پیش آقای ترامپ در ترو سوشیال، شبکه اجتماعی که متعلق به خودش هست، یه پستی رو از مارک لوین از شبکه فاکس نیوز که همین هفته پیش در برنامه خودت بود فرزا جان، این گفته رو تکرار کرد که من برنامه دیشب مارک لوین هم تماشا کردم. مارک لوین گفته بود که در واقع تمام این سالهایی که ما آمدیم با کره شمالی مذاکره کردیم بیفایده بوده و باید به جمهوری اسلامی حمله کرد و ترامپ حدود 1 ساعت پیش دقیقاً همون رو به اشتراک گذاشت. من فکر می‌کنم خواسته‌هایی که ترامپ داره در این موقعیت فعلی به جمهوری اسلامی تحمیل میکنه انقدر حداکثری هست که در واقع تسلیم کامل جمهوری اسلامی رو میخواد. برای همین من احتمال جنگ رو بسیار بسیار بالا میدونم و به نظر من اتفاق خواهد افتاد و دلیل اصلی آقای ترامپ هم به نظر من همین مسئله معترضان هستند، اگرچه مسائل دیگر مثل پرونده هسته‌ای و موشکی براش مهمه، ولی این بازی رسانه‌ای و سیاست بازی با کنگره و کاخ سفید رو هم باید در نظر گرفت. ممنونم از شما. نوید محبی، تحلیلگر سیاسی از واشنگتن با ما. شورای سردبیره ایران اینترنشنال در 3مین بیانیه‌اش اعلام کرده تا به حال بیش از 6000 نام جانباختگان اعتراضات دی ماه جمع‌آوری شده که در فهرست رسمی دولت مسعود پزشکیان
دیده نمیشه. این آمار بیش از 2 برابر فهرست رسمی، اما تنها کمتر از 100 مورد با اون انطباق داره. این اطلاعات بدون دسترسی به منابع رسمی و بر اساس گزارش خانواده‌ها، شهروند خبرنگاران و در شرایط محدودیت اینترنت و فشار امنیتی ثبت شده. همزمان بنابر گزارش‌ها از ایران، تحویل پیکرهای خانواده‌ها همچنان ادامه داره و شمار زیادی از جانباختگان همچنان مجهول الهویه هستند. همکارم مهدی تاجیک از استودیوی لندن ما به ما پیوسته. مهدی، میدونم که شرایط بسیار پیچیده بوده در ایران. اینترنت هرچند کمی الان بازگشته ولی بالاخره قطعی زیاد بوده. بسیاری نگرانن. حتی برای صحبت با ایران اینترنشنال، جمع‌آوری این اطلاعات به چه صورتی بوده؟ فرداد، جمع‌آوری این اطلاعات طبق همون فراخوانی که برای ارسال اسناد ما منتشر کردیم حدود 20 روز پیش که در واقع QR کدش در بخش‌های مختلف خبری پخش میشه و بینندگان و شهروندان در ایران میتونن در واقع اون رو اسکن بکنن و اطلاعات کشته شدگان و جاویدنامان انقلاب ملی رو در واقع وارد بکنن. این میاد توی پایگاه داده های ما که خب یک فرایند راستی آزمایی داره و چک کردن از جهت اینکه چقدر این اطلاعات منطبق هست با در واقع اون اطلاعات پیشینی که ما داریم و چقدر در واقع میشه اونها رو دقیق در این فرآیند در واقع سنجید. اینها رو ما راستی آزمایی میکنیم و منتشر میکنیم. اتفاقی که افتاد روز گذشته، زمانی که دولت لیست خودش رو منتشر کرد، برخی از نزدیکان دولت و مشاوران دولت این سند جنایت رو به عنوان یک سند افتخار داشتن جا میزدن و مشخصا در واقع ایجاد شبهه کردن در لیستی که در آماری که ایران اینترنشنال پیشتر اعلام کرده بود 36500 نفر و در واقع ما این دوتا لیست رو تطبیق دادیم با هم و مشخص شد که همپوشانی این دوتا لیست با هم حدود 100 نفره و بنابراین این لیستی که ما الان داریم نشون میده که 6000 نفر، بیش از 6000 نفر در واقع افرادی هستند که خارج از اون لیستی هستند که دولت معرفی کرده. این فرآیند راستی آزمایی ادامه داره و همچنان شهروندان در واقع ازشون دعوت میکنیم که اگر اطلاعاتی دارن و اگر که دسترسی دارن در واقع به اطلاعات جاویدنامان انقلاب ملی، اونها رو با ما به اشتراک بذارن. ما متعهد هستیم که در واقع اینها رو چک بکنیم و در یک فرآیند دقیق راستی آزمایی اینها رو در واقع با همه شهروندان به اشتراک بذاریم. یک فرآیند طولانی مدت احتمالاً خواهد بود. ما در بضاعت رسانه داریم این کارو میکنیم ولی در فراخوانمون هم تاکید کردیم که نتایج این در واقع اطلاعات میتونه با سازمان‌های حقوق بشری، خبرنگاران و سایر رسانه‌ها که علاقه‌مند هستند در واقع روی این موضوع کار بکنن به اشتراک گذاشته بشه. یک چیزی که برای خود من جلب توجه کرد در مقایسه با لیستی که دولت جمهوری اسلامی منتشر کرده، لیست اونها یک فایل اکسل هست با تعدادی از اسم‌ها و شماره‌های کارت ملی که در مواردی هم حتی تکراری هست، به تناقض‌هایی درش دیده میشه. آن چیزی که در سایت ایران اینترنشنال برای من جلب توجه کرد یک نقشه بصری هم بود که عکس و مشخصات این افراد رو تا جایی که به نظر میرسه در دسترس بوده منتشر کرده که به نظر میرسه یک مرحله تا فراتر رفته، یعنی فقط یک اسم و کارت ملی نیست، تصویر اونها هم هست. ممنونم که اشاره کردی فرداد. نقشه ثبت حقیقت که ما در وبسایت ایران اینترنشنال چند روزی است که منتشر کردیم نمایی میده از تعداد در واقع کشته شدگانی که برای ما تا این لحظه قابل راستی آزمایی بوده. همونطور که اشاره کردم این تعداد در این فرایندی که ما داریم راستی آزمایی میکنیم اضافه خواهد شد به این نقشه و این تصویری که در نقشه هست در واقع هر گوشه‌ای از نقشه، هر پیکسلی از نقشه نام یک نفر هست، هویت یک نفر هست و این فقط در واقع اون چیزی نیست که کد ملی یا در واقع اینها رو تبدیل به یک عدد بکنه. ما داریم تلاش میکنیم داستان زندگی اینها رو، عکسشون رو و اگر که ازشون ویدیویی وجود داره که برای ما ارسال شده باشه اینها رو هم به اون نقشه اضافه بکنیم. یک تصویر فراگیر و واضحی از در واقع جنایتی که جمهوری اسلامی در حق شهروندان اعمال کرده رو بتونیم در واقع ایجاد بکنیم و یک سند ماندگاری بشه از این جنایت تاریخی که در حق شهروندان ایران اتفاق افتاد. ممنونم از تو همکارم مهدی تاجیک از استودیوی ما در لندن و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. تا فردا و برنامه بعدی، بدرود.